بله من عزیزم خوب میشه مگه نه؟ معصومه خودتو کنترل کن، حالش خوب میشه. چرا اینقدر نگرانی؟ تو چطوری پسرم؟ بلال بهتر شده؟ مامان حالش خوب میشه، چرا داری گریه میکنی؟ دکترها دارن سعیشونو میکنن، خوب میشه، نگران نباش. بلال چطوره خانم؟ ضربانش داره میاد پایین. وای خدا. دکتر حالش چطوره؟ بلال چطوره؟ لطفاً بیرون باشید من اینجا لطفاً. نمیرم. اما آقای دکتر پسر منتظر باشین، میام بهتون میگم. من اینجا نمیرم. میخوام پیش چیزی پسرم نیست، بمونم. چیزی نیست، نمیخوام بذار برم دکتر بیرون. کارشو نه، بکنه. من مامان نمیخوام. لطفاً بریم بیرون. میخوام پیش آروم باش پسرم عزیزم. بمونم. مامان جان لطفاً با معصومه بریم بیرون. دکتر جان خواهش منتظر میکنم باشید. وضعیتش خوب نیست. بیرون باشید، میام بهتون توضیح میدم. لطفاً.